خب چون باندریمو انتخاب نکرده بودم، این اومد کل قطعه رو حالت استیفن شلو ماشینکاریشو انجام داد. خاطر اینکه من باندریمو تو قسمت لیمیت تعریف نکرده بودم. حالا تموم بشه این، وارد ستینگ میشم، گزینه اینیبل رو میزنم، تو لیمیت آخرین یه وردیم و بعد باندریمون رو تعریف کنم. این پاکت ها رو انتخاب میکنم، یوزر دیفاین مدل اکسپت. خب این باندری ها رو برای ما تشکیل میده. داخل خود استراتژی استیفن شلو میشم، اینیبل رو میزنم و پاکت ها رو انتخاب.